ما یه جایی رو هک کردیم، سایت رفسنجانی رو هک کردیم که چند بار تعریف کردم. بعد ما رو گره هکمک از ما نمیخواست، میگو برو تو سایتت، که سایت خیلی شلوغی هم بود زمان خودش، میگو برو تو سایتت علیه جمهوری اسلامی و اسلام بنویس، ما به تو تضمین غذایی میدیم که باید کاری نداری. که یاجی قصه مال 2014 2014 وزارت اطلاعات دنبال این بود که دنبال این نبود برو هک کن نمیدونم فلان کن، نه داداش، میگو برو تو سایتت بنویس که مرگ بر اسلام. خیلی از این انقلابیات عصبانی میشن من اینا رو تعریف میکنم و اینو واقعیته. حالا شما فکر کنید که چرا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی دنبال این بود که جرجندی علیه اسلام و جمهوری اسلامی بنویسه در یه سایت هکری، مثلا سایت در مورد هک و سکیوریتی و اینا بود. چرا؟ یکی از بچه‌ها گفته که از خاطرات این دوران هکر و هک بودن و این چیزا بگو. چشم، اونم میگم. قبلش بریم با هم دیگه ببینیم که رسانه ها چی میگن. اولین قدم اینه که ما در رسانه ها سرچ میکنیم که جرجندی کیست. خیلی سرچ میکنیم جرجندی. خب جرجندی از ایران اومده، پس برای که یه دیتای دقیق تری داشته باشم میرم سراغ اخبار. من میزنم نیوز تا آخرین خبرها در رابطه با جرجندی رو ببینم. ویستا داتایار یه خبرگزاری در ایرانه، یه سایت خبری در ایرانه که حتما مجوز داره به خاطر اینکه فیلتر نیست. یه خبری کار کرده: محمد جرجندی از هکر حکومتی تا چهره رسانی سایبری. روز نو. بریم باز کنیم بخونیم ببینیم چی نوشته. سایت ویستا داتایار، پایگاه خبری تحلیلی. تو سر سگم میزنی پایگاه خبری تحلیلی داره تو اون کشور. محمد جرجندی از هکر حکومتی تا چهره رسانی سایبری. محمد جرجندی یکی از چهره‌های بحث‌برانگیز در حوزه امنیت سایبری رسانی فارسی زبان خارج از کشور است. فعالیت او چه در فضای سایبری ایران چه در حوزه تحلیل افشایی رسانی همواره با ابهاماتی پیرامون وابستگی‌های امنیتی او همراه بوده است. خبر یه خطی رو دنبال میکنه، خط ارتباط جرجندی با داخل کشور. تمام پیش زمینه ها رو در مورد آنهایی که من باشون سر کله میزدم بریزیم بیرون. الان فرض کنید یه کاربر جدید هستید که تو اینترنت وب آموز رو دیدید و دارید تو اینترنت دنبال جرجندی میگردید. خب هیچی دیگه از وب آموز نمیدونید. عکس منه که تو بدترین زاویه گرفته شده. چی نوشته رو عکسی که وایسی؟ نوشته اونجا هکر حکومت، هکرم با هی دو چشم نوشته تا چهره فلان. خب این اشاره کرده به گزارش اچ پی در فوریه 2014 جرجندی اعضای گروه هکری شبگرد بوده. این گروه در اوایل فلان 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 تبلیغات میبینیم همش در پایان فلان اتهام سایبری فلان فلان فلان. پس از این دوره رفته کاشف، مشغول به کار شده. کاشف رو خیلی گنده توضیح داده که چیه. مرکز مدیریت امنیت اطلاعات بازار پول کشور بوده که این هم دروغه. اسم کاشف هم اشتباه نوشته. در ادامه با مهاجرت جرجندی به ایالات متحده فاز جدید فعالیت آغاز می شود و با آموز تمرکز افشاگری در رابطه با کلاهبرداری اینترنتی، سایت شهروندی، پرونده فساد مالی مرتبط با فضای سایبری. تحلیل های جرجندی در رسانه های فارسی زبان معتبرها کیان؟ بی بی سی فارسی، صدای آمریکا، ایران اینترنشنال و رادیو فردا به طور گسترده پوشش داشته است. خب اینا معتبران، رسانه داخل کشور به این رسانه ها میگه معتبر. گزارش منتشر شده در اچ پی وابسته به پروژه های اطلاعاتی خاص است. جاوید نیا، معاون سابق دادستان کل کشور، اینو گفته واقعا جاوید نیا، این دروغ نمیگه، ما گذاشتیم، گفته که جرجندی وابسته به پروژه های اطلاعاتی خاص است و فعالیت رسانه‌ای در راستای جنگ نرم جمهوری اسلامی است. اوسون است جرجندی آمریکا زندگی میکنه دیگه، یعنی من آمریکام، من محمد جرجندی که از دست جمهوری اسلامی 15,000 کیلومتر در رفتم تو آمریکا، خبر داره برام کار میشه که این جرجندی
در راستای جنگ نرم جمهوری اسلامی وابسته به دستگاه امنیتی داخل کشور. حالا فکر کنید که چرا داره این اتفاق میفته. شاید درسته، شاید این خبر واقعیه. ما با این نگاه میریم که یه خبر واقعی در یه رسانه واقعیه دیگه، رسانه جمهوری اسلامی، مجوزدار جمهوری اسلامی اومده چیکار کرده؟ یه رسانه که مجوزدار اومده چیکار کرده؟ اومده یه نیروی اطلاعاتی رو در خاک امریکا که وابسته به جنگ نرم جمهوری اسلامی رو افشا کرده و نوشته رسانه های و کی هم سند افشاگریش هم جاوید نیا معاون دادستانه و در ادامه گفته جرجندی در رسانه های معتبری مثل ایران اینترنشناله. آیا ایران اینترنشنال دوستان در خاک ایران رسانه معتبری است؟ باید بریم به بیانیه وزارت اطلاعات و بیانیه مشترک وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه رجوع کنیم که صراحتا ایران اینترنشنال رو رسانه تروریستی میدونن. چطوری میشه یه خبرگزاری داخل کشور که مجوز داره یک نیروی مهم اطلاعاتی در خاک امریکا رو افشا میکنه؟ عجیب نیست؟ چرا داره این اتفاقا میفته؟ پاسخ اینه که جرجندی ادعای براندازی هم که نکرده، سیاسی هم که نبوده. چرا اینقدر خبر در رابطه باهاش هست و تلاش اون متن هم اینه که جرجندی رو وصل کنه به داخل کشور و داخل کشور داره این خبر کار میشه؟ این یه خبر خیلی عجیبه واسه انقلابیایی که دارن این لایو رو میبینن، چون داریم یه چند تا مشتری انقلابی هم داره. جوابش اینجاست. اونی که این خبر رو نوشته از این پرینت میگیره، ترجمه میکنه به انگلیسی و میفرسته برای دادگاهی در کانادا یا FBI در امریکا. میگه آقا این جرجندی که اومده آمریکا، ببین رسانه های داخلی میگن این در راستای جنگ نرم جمهوری اسلامی. و جالبتر این که برداشته دادگاه که حالا من نمیدونم، باید ما رو صدا کنه دیگه، ما بریم جواب بدیم، مهمی نیست. اون داره یه هدفی رو دنبال میکنه، میخواد بگه آقا این افشاگری و این کاری که جرجندی کرده در راستای یه دستگاه بزرگتره که این دستگاه بزرگتر دنبال ما بوده. یعنی ما اگر الان در کانادا پناهنده هستیم، حواست باشه خود رسانه‌های داخل کشور میگن جرجندی بازوی وزارت اطلاعاته. پس اگر جرجندی یه نامه زده به شما توش توضیح داده که ما کلاهبرداریم، این پرونده سازی جرجندی برای ماست و رسانه داخل کشور راحت این رو چاپ کرده. خیلی جالب. یعنی یه رسانه مجوزدار در خاک جمهوری اسلامی سند رسوایی نمیدونم ارتباط جرجندی با نهادهای اطلاعاتی جنگی نرم جمهوری اسلامی رو منتشر کرد. خیلی عجیبه. یعنی ما نشسته بودیم تو ایران تو اداره اداره چی با جهرومی و بچه وزارت اطلاعات دور هم نشستیم، گفتیم خیلی خوب ما کجا بریم؟ برو آمریکا، دهن اینا رو از آمریکا سرویس کن. ما خودمون که گسخلیم، بلد نیستیم ما اینا مبارزه کنیم. تو باید بری آمریکا، از تو آمریکا بگی شکریزاد مدرک جعلی داره، ما با دستگاه و تجهیزات و کوفت و زهرمار و قمپز و 16 دستگاه اطلاعاتی ما نمیتونیم با شکریزاد برخورد کنیم. تو باید بری از آمریکا به ما بگی. آره بازوی جنگ نرم جمهوری اسلامی هستیم ما در خاک آمریکا. خب جمهوری اسلامی خیلی بعدش خرابه، پس که برای مبارزه با قمار مجبور شده جرجندی رو بفرسته آمریکا. ما رو آلاخون کرده که ما بیایم آمریکا بگیم تمام شبکه پرداخت دست قماره. آجی خاک تو سر این وزارت اطلاعات، خاک تو سر این جمهوری اسلامی. همه با هم با یک نگاه به افسر جرجندی تو میتونی این مشکل رو حل کنی؟ حاج آقا من نمیتونم، حاج آقا من زن و بچه دارم، ننم اینجاست، خونم، زندگی، کجا برم من لایه غربتی آمریکایی ها؟ ما رو به خطر نندازید، ما بریم اونجا FBI ما رو بگیره ببره گوانتانامو، خدا رو خوش میاد. جهاد در راه الهیه حاج محمد آقا.
ما شهید ندادیم که قمار کشور رو به گوه بکشه. خدا رو چیکار کنیم؟ حاج سید باقر که رو مین میرفت به این فکر نمیکرد که زن و بچه داره. تو نگران اف بی آی گوزو. گریه اوزار در اداره پنجم اطلاعات وزارت اطلاعات. جوری تو اتاق گریه میکردیم که هر کی از در اتاق رد میشد اصلا پروژه افشا شده بود. و اینجوری بود که ما اومدیم آمریکا. اینم نوشته دیگه در راستای جنگ نرم جمهوری اسلامی. کجاش نرمه آجی؟ کجای جنگ ما تو به آموز نرمه؟ 15 پرونده تو ایران داریم، یه پرونده هم الان لایو تو آمریکا داریم با شکری سوز ماکون. همین ماکون عزیز یه دونه هم دومادش میخواد اما شکایت کنه. نرمه؟ چیش نرمه دیگه؟ از این سفتر و کلفتر جنگ کلفتش دست ماست، نرمش دست انقلابی هاست. مسیح علی نژاد رو مسخره میکنه. نرمه دیگه. آره دیگه، هزینه ای نداره. مجتبی پورمحسن مرگ بر سپاه، نرمه کسی با کاری نداره باشه. اومده آمریکا دیگه، ورژن این ورش هست اون ورش هم هست. کلفتش دست ماست، سختش دست ماست. حداقل مینویسید بگید جنگ سخت دست این بدبخت. از همینجا به حاج آقا سلام عرض میکنم. حاج آقا ما گفتیم شما چرا کار نمی کنید؟ ما الان 5 ساله ما رو انداختی لا کار. درسته حاج صادق آقا؟ مگه نگفتی من آمریکا بگم میری با درگاه قمار شما برخورد میکنی؟ پویان مختاری که 7 سال درگاه داره، ما رو چرا دادید لاکار؟ ما الان تو کشور خودمون نشسته بودیم جنگ نرم از داخل میدادید دست ما، نمیشد؟ چرا مبارزه نمی کنید؟ ما که پاره شد گلومون دیگه. شکری ساز رو چی کار کنیم که شما برید باش برخورد کنید؟ بی انصافا. نکته جالب توجه افشاگری های جرجانی در رابطه با چه افشاگری؟ این سری ها میگن جرجندی افشاگره. چی رو افشا کردیم ما؟ کل سایت پویان مختاری رو وا کنی بزنی رو لینک پرداخت افشاه. افشا یه چیز پنهانه که ما رفتیم پنهان و از تو زمین در آوردیم داریم میدیم دستشون. چه افشاگری بابا، جلو صورتمون همه این اتفاقا داره میاد، ما فقط مستندش میکنیم. پس یادتون باشه جرجندی افشاگر نیست. انتقادات جرجندی از چهره‌ای چون آذربایجانی طرف فساد اقتصادی مخابرات هرچند ظاهرا با رویکرد افشاگر مطرح، در این حال حکایت از دسترسی ویژه او به اطلاعاتی داشت که در اختیار فعالان اپوزیسیون قرار نمیگیرد. آجی ستاره 3 مربع یادتون از صبح تا شب SMS براتون میومد؟ چه دسترسی ویژه‌ای؟ تو صدا سیما تو صورتمون میگفتن ستاره 3 مربع رو بزنید و همکنون برنده جوایز بشه. اطلاعات ویژه اون پیشینه سایبری و ارتباط پیشین او با نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی چه ارتباطی ما داشت؟ ما کل ارتباطمون این بود که آقایون اومدن خدمت ما در وا کردن، اومدن تو ما رو زد از زیر بغل بردن. من این خاطره شبگرد رو چند بار تعریف کردم دیگه. خیلی نمیدونن، فکر میکنم مثلا ما همین 2-3 سال دانلود شدیم و وب آموز دست ماست. نه داداش، ما قبل از اینکه اصلا شما به اسم وب آموز بشناسی ما هکر بودیم و خبر خیر سرمون. جوونیامون چیز میز هک میکردیم واسه دخترها حال کنن، چطوری دخترها رو میخوندیم. مثلا علاقمون به این داستانه از همون جاها شروع شد. یه روز وزارت اطلاعات اومد گرفت ما رو، گفت آقا شما باید سایت شبگرد و توش برینی هرچی ما میگیم بذاری. منم بستمش. بس ببینیم ها، خاطره تو خاطره که میشه ها، کار بدیه ولی میشه. باید ببینید دیگه. حالا که اینجوری شد میریم به اعماق. بریم به اعماق. رفت 2004 بریم شبگرد.net چی؟
یا حضرت عباس یا قمر بنی هاشم. 2002 چه شکلی بودی تو پسر جان؟ ببین براتون فلش شاک ویو فلش درست کرده بودم اون موقع. کی اینا رو بلد بود؟ خدا شاهده. انیمیشن میومد بالا، سیس هکری. و چند سالمون بود مگه؟ داشتم ویبک ماشین رو میدیدم، آرکایو رفتم شبگرد دات نت برای اینکه برگردیم به گذشته. من این سالا شروع کردم. حالا این از اون تاریخ یه دیتایی داره. اونایی که نمیدونن اگه علاقه داشتن میتونن برن ببینن. ما قبل از اینکه این مسخره بازی ها رو بکنیم یه مسخره بازی دیگه میکردیم به اسم هکر. کارمون هکر بود. این هم سایت شبگرد دات نت. چند سالم بود؟ 2002. چند سال پیشه؟ الان 2025. 23 سال پیش حاجی. خودم پشمام ریخته. شرط و پرتایی نوشتم. ببین تو رو قرآن چی نوشته. خلاصه کلامی که هواداران سایت شبگرد به من پی ام بدن یا میل بزنن تا از آخرین خبرها مطلع بشه. فکر میکردیم خدای دنیایی ماجی. تازه اسکرین شات اسکرین چیزم واسهتون گذاشته بودم. وال پیپر هم براتون گذاشته بودم، برید آل کن. وال پیپر رو ببین، ای آی می آی نبودا. وال پیپر کار حرفه‌ای، فتوشاپ حرفه‌ای. فتوشاپ رو چرا یاد گرفتم؟ عکس‌ها رو مجبور بودم رو توش کنم که برای دخترام میفرستم خوشگل‌تر دیده بشه. فتوشاپ رو یاد گرفتم. ببین چه شبگرد سکسی. اون اسکلت رو میبینید دیگه. اینا نبوده، قصه مال 22 سال پیشه. شبگرد سکیوریتی گروپ. حالا گوزم بارمون نبوده ولی تو اون تایم ما از همه بیشتر بارمون بود. این یادتون باشه. زمان خودش خیلی بلد بودیم. الان میخندن به ما. نه اون تایم خیلی دیتا بود. آیدی هم که همون صفحه زد تو ام و یا مسنجر مسیج و ایمیل و به سایت سکسی و خیلی خوب. اینو چرا تعریف کردم؟ برای اینکه آجی بعدا شبگرد دات نت شد در شبگرد دات اورگ، یه ذره حرفه‌ای‌تر شد. اومدیم به سال 2014. اینجا میبینید یه دیلی داره. اینجا بعد بازداشت منه. آقا صاحب مملکتن دیگه. وزارت اطلاعات صاحب مملکت ما رو گرفت. حک کرده بودم دیگه، کار بدی کرده بودم. ما رو گرفت گفت آقا تو باید بذار بیا میخوام یه چیزی ببینم هست. اون صفحه بسته شدنش هست یا نه. ما یه جایی رو هک کردیم، سایت رفسنجانی رو هک کردیم که چند بار تعریف کردم. بعد ما رو گرفت. حکمک از ما نمیخواست. میگه برو تو سایتت، که سایت خیلی شلوغی هم بود زمان خودش. میگه برو تو سایتت علیه جمهوری اسلامی و اسلام بنویس. ما به تو تضمین غذایی میدیم که باید کاری نداری. که یاجی قصه مال 2014. 2014 وزارت اطلاعات دنبال این بود که دنبال این نبود برو هک کن نمیدونم فلان کن. نه داداش. میگو برو تو سایتت بنویس که مرگ بر اسلام. خیلی از این انقلابی ها عصبانی میشن من اینا رو تعریف میکنم ولی اینا واقعیته. اینا خاطره واقعی زندگی منه دوستان. حالا وزارت اطلاعات چه اهدافی رو دنبال میکرد از این کار اینو من نمیدونم. من چیکار کردم؟ من سایتو بستم وسط تهران آجی. اون بنده خدایی که توی وزارت اطلاعات بود پشماش ریخته بود. زنگ زد گفت چرا سایت بستی؟ گفتم حقیقتش فوش به شما رو که میتونم بدم اوکی هم. مشکلی با اینکه به شما فوش بدم حقیقت ندارم. دست و پام دست و دلم باز. میمونه فوش دادن به اسلام. چون مادرم ناراحت میشه من این کارو نمیکنم و چون میدونم که شما دست سر من به خاطر این سایت بر نمیداری
این سایت برای همیشه مسدود میشه. سایت شبگرد بعد از 14 سال در تاریخ 24/12/92 در یک شب بسته شد، فقط به خاطر تصمیم وزارت اطلاعات. 3 سالم که ما رو درگیر کرده بودن، پرونده ما دستشون بود، مسخره بازی در می‌آوردن. و بعد از مسدود شدن هم 4-5 سال طول کشید که 2014 بسته شد، 2 سال بعدم طول کشید. یعنی 2 سال بعدم همچنان من تلاش کردم که تو ایران یه غلطی بکنم، یه کاری بکنیم اینا عقل داشته باشن بفهمن، ولی اونا عقل نداشتن. و اتفاقا امام علی درست گفته. امام علی چی میگه در مورد این جماعت؟ میگه نادان سنگی است که آب از آن نجوشد و درختی است که شاخه آن سبز نشود و زمینی است که گیاه آن نروید. ببین چقدر دقیق گفته. هیچ وقت پشیمون نشدم از اینکه به موضوع بستم، چون از نظر من نادان سنگی است که آب از آن نجوشد. بعدن به لطف الهی که با این پرونده کلاهبرداری مواجه شدم، بیشترم مطمئن شدم که نادان سنگی است که آب از آن نجوشد. حالا شما فکر کنید که چرا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی دنبال این بود که جرجندی علیه اسلام و جمهوری اسلامی بنویسه در یه سایت هکری، سایت در مورد هک و سکیوریتی و اینا بود. چرا؟ چه اهدافی رو دنبال میکرد؟ من به شما میگم. اصطلاحاً در ترم امنیتی بهش میگن هانیپات. هانیپات چیست؟ هانیپات دوستان در سکیوریتی، در سایبر سکیوریتی، وقتی میخوان با هکرها مبارزه کنن، میرن یه چیزایی تو شبکه میذارن که اکسس بهش، دسترسی بهش راحته. یعنی هکره با یه سرچ ساده پیداش میکنه و میره تو و فکر میکنه که به سیستم نفوذ کرد. اصطلاحاً بهش میگن هانیپات، ظرف اصل. این با اون هانیپات توکنه فرق داره. قالب یکیه ها، یه چیزی که خیلی شیرینه رفتی تو ولی فریبه. اینجوری اونایی که کار سایبر سکیوریتی میکنن، متخصصین دستگاه امنیتی، اون آی پی رو شناسایی میکنن، حمله رو متوقف میکنن. در اصطلاح سکیوریتی تو دکون دستگاه وزارت اطلاعات و غیره هم احتمالاً یه همچین چیزی وجود داره. آدم هایی که میان راحت به اسلام توهین میکنن، به جمهوری اسلامی توهین میکنن، نمیدونم همه چیزشون سر جاش آجی، قاسم چکشون، شاش چک، گوس چک، همه چی، هر چی بپرسی همه چیشون کامله. من به این آدم ها اعتمادی حقیقت ندارم. آدم ها مجموعه ای از خوبی ها و بدی ها و البته یه کار حرفه‌ای. اون کار حرفه‌ایشون باید حرفه‌ای دیده بشه، بقیه‌اش که دیگه شخصیت اون آدم. مثلا شما منو چی میدونید؟ دین من چیه؟ کی چی میدونه؟ چه اهمیتی داره چیه؟ اگه یه روزی بفهمید که واقعا اهمیتی نداره که دین من چیه و فقط مطالب وب آموز اهمیت داره، اون روز به عید اعلام میکنم من. نظر سیاسی جرجندی چی آجی؟ مال کشه، اصلاح طلبه. اصلا نظر سیاسی جرجندی چه اهمیتی داره؟ اینو نمیفهمی وقتی تو این بازی گیر میکنی. به خاطر اینکه تمام آدم هایی که دیده میشن تو این فضای مجازی، آنهایی که واقعی هن، مجموعی از خوبی ها و بدی ها. شما سر منو ببری من از اسلام نمیتونم دست بکشم، به خاطر اینکه مادرم مسلمونه آجی. اگه مادر من بفهمه که من از اسلام عبور کردم یا خدایی نکرده به یه اسلام دارم توهین میکنم، دلش میشکنه. و من دل مادرم برام خیلی مهمه، همونطور که برای تو مهمه. امکان نداره تو از من یه روزی هم چیزی بشنوی. وزارت اطلاعات بیاد، اف بی آی بیاد، ساواکیا بریزن، هر کی هر کاری بکنه، شما چیزی علیه اسلام در من نمیبینی. حتی ممکنه من الان مسلمون نیستم، از کجا میدونی؟ نمیدونی من مسلمونم نیستم، اصلا چیکار میکنم من شاید موش پرست شدم، ولی امکان نداره علیه اسلام حرف بزنم.
یکی از اشتباهاتی که ما تو فضای مجازی میکنیم اینه که آدمهایی رو دنبال میکنیم که این آدمها همه چیزشون درست، یعنی همه چیزشون ترنده دیگه. الان علیه اسلام حرف زدن ترنده، پادشاهی خواهی ترنده، قاطع در مورد جمهوری اسلامی نظرشو میدونه یارو، ترنده، قاطع نمیتونی بگی. ترسم اصلا نداره. دیدی؟ شجاع. بعد آیدیش چیه؟ بادم جون بنفش. تو این قصه اخیر QR کد مثلا طرف اومده بود چیه آیدی توییتره، چیه اسمش بگید، چرت و پرت، یا آیدی هایی که اصلا من کیه، اون آیدی از من بیشتر فالوور داره. میدونم چرا، به خاطر اینکه اون راحت در مورد جمهوری اسلامی حرف میزنه، راحت علیه اسلام حرف میزنه. تو فکر میکنی که اون امام توه، در صورتی که تو نمیدونی این کیه. اشکال نداره که دنبال میکنی، ولی مهمه که اون بازیت نده. اشکال نداره که تو برات جالبه که بدونی من مثلا موش پرستم یا عیسی مسیح رو الان دنبال میکنم، نمیدونم بودایی شدم یا هنوز بچه مذهبی ام. ولی تو اگر این سوال رو میپرسی مشکلت با بچه شیعه است. میخوای بدونی من هنوز بچه شیعه هستم یا نه. بچه شیعه فوش الان، یعنی میخوای یارو رو بزنم که این بچه شیعه است. حالا همین الان مادرش پا دیگ نظری داره دیگ و هم میزنه، تو توییتر دنبال بچه شیعه میگرد. پر واضحه که ما شیعه زاده ایم، پر واضحه. چیشو پنهان کنیم؟ برای چی باید پنهان کنیم؟ چرا اینو انگ میدونید؟ این انگ نیست. مثل این مونه مثلا من رنگ پوستم و الان مثلا ترند بشه که سفید پوستی بهتره. خب من این رنگی هم کارش نمیتونم بکنم. من خانواده مذهبی دارم، مذهبی معمولی دیگه مثل شما، و بهشون احترام میذارم، ناراحتشون نمیکنم، مخصوصا مادرم. حتی مادرم نمیدونه من چیکار میکنم الان و نمیپرس. ولی اگر وزارت اطلاعات به جرجندی میگه برو علیه اسلام بنویس، دنبال خود جرجندی که نیست. جرجندی هانیپاته. قرار جرجندی یه بستری رو درست کنه که آدما فکر کنن اونجا امنه و برن علیه جرجندی و علیه اسلام بنویسن در زیر چتر یه غول بزرگی به اسم جرجندی و دونه دونه شونو شکار کن. حداقل شناسایی کن. پروژه امنیتیه، اوکیه، ولی من این کارو نمیکنم. همونطوری که در وب آموز من هیچ آدمی رو که ایران باشه و علاقمند باشه با وب آموز همکاری کنه رو به خطر ننداختم. تمام مسئولیت قضایی وب آموز با منه. وب آموز هیچ مطلب محرمانه ای نداره، هیچ، تماما از تو اینترنت جمع شده. و البته وب آموز در ایران هم پرونده ها رو پیگیری میکنه. میدونید چرا من این کار کردم؟ چون من که مهم نبود برام. باور کن حتی وکیل من تو ایران میگه چرا پیگیری میکنی؟ کسی با تو کاری نداره. موضوع اینه که توی خواننده باید تمام قصه رو بدونی. تو باید اتفاقا ببینی که دستگاه قضایی چه برخوردی میکنه. این مطلب باید کامل باشه. اگه کامل نباشه من اینو یه جوری جوون مردانه اصلا نمیدونم. یعنی من از آمریکا فلان مسئول رو بزنم جوون مردانه نیست. اون باید حق داشته باشه از من شکایت. شیطونی ما زیاد میکردیم آجی. شیطونی همو که من بگم در بدآموزی داره. خیلی شیطونی میکرد. آسیب نمیزدم من به کسی انصافا، یعنی تلاش میکردم که به جز یکی دو تا آی اس پی که با کارتاشون رو نفروختیم، پخش کردیم، آسیب نمیزدیم. آی اس پی هک میکردیم، کارتاشو پخش میکردیم، میدادیم دخترها و پسرها و بچه گروه حال میکرد. وال بود.
ولی نمیفروختم. من انصافا پول در نمی آوردم از این کار. یه خاطره از بازداشت بگم بهتون. یه خاطره بگم. این خاطره رو کم تعریف کردم ولی بگم. آقا ما عروسیمون بود. تاریخ بازداشت من کی بود یادم نیست. سال 89 بود. خرداد 89 بود. نمیدونم یه همچین تاریخی بود. ما فروردین 89 ازدواج کرده بودیم. یعنی مراسم گرفتیم. بعد این رسمای عروسی ها رو دیدی دیگه. اینا که میان با خودشون مشروب میارن، بعضیا میخورن و اینا. یه سری از فامیلای ما که اومده بودن با خودشون مشروب آورده بودن، جوون موونا مشروب میخورن. این ورم یه سری ها مشروب آورده بودن و میخورن دیگه. یه سری ها تو مراسم عروسی میخورن. در صندوق عقبو بزن بالا و گرگی بخور و اینا، این مدلی. خلاصه آقا اینا مشروب خیلی آورده بودن با خودشون. بعد نه تریاک مریاک نبود، چون یه سالونی توی تهران بود، جاتون خالی. خیلی خوش نگذشت. خیلی استرس داری شب عروسیت، خیلی دومادی استرس بالاست. ولی اینجوری بود که بس مشروب اینا جوونا میخوردن. بعضی از جوونا که خدا اخفالشون کرده بود، خدا رحمت کنه حاج صادق، و اگر حاج صادق الان تو لایو بود ممکن بود ما رو توبیخ کنه، ولی میخورد. این عروسی، شب عروسی تموم شد، اینا بقیه مشروبا رو آوردن دادن به من. یعنی ما گذاشتیم تو خونه ما. مثلا میگم بقیه مشروبا، دارم در مورد خیلی مشروب حرف میزنم و مثلا 20 لیتری عرق بی انصاف آورده بودن، نمیدونم ودکا، کوف، زهرمار. حالا آقا ما رو بازداشت میخواستن بکنن، در زدن اومدن تو یه پنجشنبه بود. تق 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 اومدن تو. بله آقا این حکم بازداشت و ما با منزل رو دم چی کنیم و بگردیم و بریم. بگردیم. اومدن تو، کامپیوتر و لپتاپ و کوفت و زهرمار اینا رو برداشتن. عکس با بزرگ منو برای چی برداشتید بی انصافا؟ عکس با بزرگ ما که نظامی، با بزرگ من بابای پدریم نظامی، از اون ارتشیای مخوف زمان شاه هم بود بنده خدا. خیلی شق قرق اینا که مثلا تا لحظه مرگش این بنده خدا یونیفرمش مرتب بود، مرتب. یا این نظامی. حالا اینا من نمیدونم چون دیده بودن این مثلا تو ارتش شاهنشاهی بوده، مثلا شاید عکسشو بردن، من نمیدونم. اونم بردن، یعنی اینو یادمه و ندادنم دیگه بهمون رو فکر میکنم، یادم نیست. بعد افتادم به گشتن خونه و لپتاپ و کامپیوتر و فلان و اینا. آره من تمام خانوادم نظامی بودن، همشون، یعنی تمام ذکور خانواده ما از هر دو طرف نظامی بودن و تنها کسی که دیگه وارد ارتش نشد من و داداشمی، و یعنی همه وارد ارتش شده بودن. من دوتا با بزرگم نظامی بودن، هر دوتاشون هم آدمای مخوفی بودن واسه خودشون. بابام هم که نظامی بود، اونورم که یعنی هر چی داشتیم دایمم نظامی بود، هر چیز ذکور داشتیم دیگه نظامی بود، ارتشی بود. حالا آقا اینا اومدن تو، اون که بازجوی من بود پسر جوونی بود و پیچ وایساده بود داشت نگاه میکرد. یه تلفنی هم با یه نفر که رئیسش بود داشت حرف میزد. یکی دیگه بود که آدم اعصاب خوردی بود. این بنده خدا راه افتاده تو خونه داشت میگشت دور بر خونه رو. آقا هر جا رو این وا کرد مشروب دید. ببین در یخچال وا کردید مثلا 6 تا بطر مشروب توی یخچاله. اینا رو برداشت آورد گذاشت بیرون. بعد مثلا زیر تخت وا کردید مثلا 6 تا بطر مشروب زیر تخت. بعد ببین رفت توالت دید 2 تا 20 لیتری عرق هم تو توالته. پشماش ریخته بود. میگفت تو چرا اینقدر مشروب تو خونه داری؟ گفتم من عروسی بوده دیگه، بچه‌ها عروسی و شیطونی و اینا، چیکار کنیم آجا؟ ببین یه چیزی برات بگم، صحنه اینجوری اینقدر صحنه کمدیک شده بود. اینا مثلا اومده بودن 5 دقیقه منو بازداشت کنن بریم با هم. ما 2 ساعت و نیم در حال امهای مشروبات الکلی بودیم.
قل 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 ودکا رو حالا سرش هم بسته بود وا نمیشد، قل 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 تو توالت خونه رو بو الکل برداشته بود. هممون مست بودیم لحظه‌ای که داشتیم میرفتیم بازداشتگاه. آقا اینا میخندیدن، ما میخندیدیم. حالا ما اینجا چیکار میکنیم جورجندی؟ بابا حالا اکی نمی‌کردی دیگه. ببین همه بخوری شده بودیم. بخوری ها، من بچه‌های وزارت اطلاعات، اون یارو راننده، همه بخوری. تا خود اوین میخندیدیم. من سرم چشمن به چشم جوک میگفتیم میخندیدیم تا رسیدیم اوین. اوین هم آقا اینا اینقدر گیج شده بودن منو ول کردن. به حضرت عباس من برای هر کی تعریف میکنم باور نمیکنه. درا رو وا کردن، این دوتا در آهنیه رو وا کردن، رفتیم تو با یه زانتیا رفتیم. اینا منو تو محوطه اوین ول کردن رفتن. به حضرت عباس قسم میخورم من با لباس شخصی تو اوین بودم، هیچکی نمیدونست من بازداشت بشم. آقا ما یه رو بید، من نمیدونم اینا هم بخوری شده بودن چی شده بود، من نمیدونم. از اینقدر ما مشروب ریختیم تو توالت. ببین من بعد از بازداشت هنوز 3-4 تا شیشه اینا پیدا نکرده بودن، یعنی برگشتیم هنوز مشروب داشتیم. اینقدر مشروب اینا ریختن بیرون. بعد اینو البته تو پرونده هم ننوشتن، بعدن هم اینو به عنوان یه سندی که آقا ما باید حال دادیم اینو تو پرونده نیاوردیم آوردن. گفتم آقا می آوردید، ما که نخورده بودیم، میگفتید. ولی در هر حال میخوام بگم آقا تو اوینم ما رو ول کردن. بعد من همچون داشتم قدم میزدم جلوی یه ساختمون ورودی 209 داشتم قدم میزدم، یه یاروی رد شد. گفت اینجا چیکار میکنی پسر جون؟ گفتم من بازداشتیم. گفت خیلی خب برو پس این تو لباس تو عوض کن، یه حوله و یه مسواک بردار، خودت برو این تو. به قرآن قسم میخورم کسی منو نبرد، خودم رفتم. آقا من تو سالن تو وسط محوطه اوین منو ول کرده بودم با لباس شخصی. یعنی میتونستم برگردم بیام بیرون. نمیدونم چه پروتکلی بود. ما خودمون رفتیم تو عین یه بچه خوب، لباسا رو در آوردیم، لباس آبی رو پوشیدیم. عکس مکس هم از ما نگرفته نبود، مسئول عکاسی هم نبود، خودم میخواستم برم از خودم عکس بگیرم، عکس هم نگرفتم. یه حوله و یه مسواک برداشتم، همینجور قلق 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 رفتم در زدم رفتم توی 209. یارو بهم گفت برو این تو. رفتم تو که رفتم یارو گفت چشمندت کو؟ گفتم ندارم. یه چشمند به ما داد و گفتش که خیلی خوب برو بالا ببینیم داستان چی. اینقدر الکی بود، ول کرده بودم من رفته بودم. کسی باور نمیکنه هر چی ما اینو تعریف میکنیم، هر جور تعریف میکنیم کسی باور نمیکنه. من خودم رو تحویل دادم، من میتونستم برگردم.